یکی از بهترین خواننده‌های تاریخ موسیقی ایران که با صدای جادوییش توی سطح جهانی میخونه و با تلفیقی از موسیقی ترکی، سنتی ایران و پاپ ایرانی نوآور سبک جدید و محشری در موسیقی ایران شد. کسی نیست جز حضرت عشق امید. شهداد یکتا. امید صاحب یک صدای پرقدرت، رسا و روشنه که محدوده صداییش 4 دانگه، یعنی پایین ترین نوت اجرایی آهنگاش لا دو و بالاترین نوت اجراییش لا و لا دیز اکتاف 4 در آهنگای من عاشقتم، هر دو عاشق، قرمز، من و تو زیر بارون بود، تو چشم هم نگاه کردی و هوای آزادی. وقتی تو نیستی سختمه، بهم بگو که یکی از ویژگی‌های امید اینه که معنی کلمات رو خیلی خوب و فوق‌العاده با احساس بیان میکنه. کیفیت صدای امید از دید صداسازی برای آهنگاش در استودیو و اجرای زنده بسیار بالاه. 5 تا از محبوب ترین کارهای امید: گل رویایی، یاسمین، تکیه‌گاه، اگر مانده بودی و آهنگی که باهاش وارد مارکت موسیقی شد، باران. عمری باره امشب دلم غم داره امشب